یکی از گنجینه‌های بسیار مهمی که متاسفانه مورد توجه قرار نمیگیره، سخت بودن و غیر قابل نفوذ بودن در مقابل بدخواهان جوامع بشری. یکی از ضربه هایی که میخورن از ناحیه نفوذ دشمنانشون ضربه میخورن که این در آیه اشداء علی الکفار وجود داره. اشداء علی الکفار، اشداء به معنای شدت عمل نیست. اون که ما در فارسی میگیم شدت عمل، اشداء به این معنا نیست. اشداء یعنی سخت بودن، محکم بودن، غیر قابل نفوذ بودن. این معنای اشداء. اشداء علی الکفار. نگذارید نفوذ در جامعه شما پیدا کنن. نفوذ دشمن، نفوذ بیگانه و بدخواه، معناش این است که شما اختیاری از خودتون ندارید. او میاد مثل انسان بیهوشی که هرچی میخوان بهش تزریق میکنن تصرف میکنه در جامعه شما.